خب سلام عشقای من، حالتون خوبه؟ امیدوارم که روز خوبی رو سپری کرده باشید. امروز اومدیم راجع به ربات پیکسل ورس صحبت بکنیم. اینکه یه سری مشکل داشتن راجع به گرفتن کارت های کمبو و اینکه دیلی روزانه ها یا همون دیلی ریورس ها، جایزه روزانه و تسک ها، اینوایت ها و نحوه ماینش. امروز اومدیم راجع به اون صحبت کنیم. اولین کاری که میکنیم لانچ بات رو میزنیم، وارد بات میشیم. این فضای ماینتونه. اینجا میتونید به صورت انگشت کردن ماین بکنید یا اینکه میتونید تجمیعی همه رو دریافت کنید. این از میشه گفت این از نحوه ماینتون. دومیش کیف پول که دیگه میبینید آیدتون، کیف پولتون و زبانتون رو بالا اگه توجه کرده باشید میبینید. این از این صفحه ماینه دیگه، تجمیعین کلا همینه. دومین بخش اینوایت. اینجا به صورتی که میخواید اینوایت بدین، اینوایت فرندز پایین رو میزنید، حالا یا کپی میکنید خودتون سندش میکنید یا اونجا نوشته سیند لینک یا خودتون از اینجا به صورت مستقیم سیندش میکنید. سر هر فرند بهتون 2000 تا پیکسل ورس میده و اگر پریمیوم داشته باشه بهتون 10000 تا میده. سومین بخش فایته. شما اینجا میرید با بقیه فایت میکنید و از اینجا میتونید آپگریدش کنید. پیشنهاد من اینه آپگریدش بکنید و تا جایی که لازمه و خودتون صلاح میدونید. فایت به این صورته که شما اگر برد کردی یا مثلا همون کلیک کردن یا همون تپ کردنه، تپ باید بزنید و اگه بردید بهتر از اون ماین کردید شما برنده میشید و اگه برنده شدید یه چیزی بهتون میده و اگه باختید یه چیزی ازتون میگیره. چهارمین بخش تاپ هست. نشون میده که توی 28 خرداد 1403 چه کسانی از طریق رفرال چه مقدار کوین رو دریافت کردن. الان مثلا نفر دوم که اسمش ال هست 81909 عدد رفرال وارد این بازی کرده و خب تعداد کوینی که بهش دادن معلوم نیست، نشون نمیده دیگه، حالا شاید پرمیوم داشته باشه یا حالا هر چیز دیگه. چهارمی رسیدیم به بخش جذاب پیکسل ورس که خب یه منوی خیلی باحاله. اولیش دیلی ریورزه که شما در ازای اینکه هر روز وارد بات بشید بهتون کارت یا همون بهتون کوین میده. سر هر روز 10K، یعنی هر روز بهتون 10K اضافه میشه. مثلا دیروز من 10K گرفتم، امروز 20K، فردا 30K، پس فردا 4K، 40K و اینجوری ادامه داره. کلیم رو میزنید، دریافتش میکنید، میره برای روز سوم. دیلی کمبو هم به این شکله. پلی رو میزنید و اینجا ازتون 4 تا کمبو خواسته، باید اینجوری نگه دارید روش بیارید داخل. بر فرض مثال الان برای امروز این بود، اگه یادم باشه، این بعد این بله و این. چک رو میزنید و میگیرید، دریافت میکنید، 100%ش کامل میشه. پنجمین بخش تسک ها هست. گفته در ازای انجام دادن کاری بهتون پیکسل ورس بهتون میدن. مثلا اینجا نوشته تسک تلگرام پیکسل ورس. استارت رو که بزنید مستقیم میره برای کانال، شما باید پیوستن رو بزنید و خب متاسفانه هنوز من اونقدر وقتم پر هست که نمیتونم درستش کنم ادلیستو براتون به صورت شخصی همین الان یا حالا یه چند دقیقه دیگه براتون درست میکنم میذارم، نگران اونم نباشید. و اینجا میاد بیرون کلیم براتون فعال میشه، وقتی کلیم رو بزنید دریافتش میکنید. موفق و پیروز و سربلند باشید. امیدوارم که اونقدری پولدار بشید که نیازی به این کارا نباشه. گود بای.